تقریباً 70% از بچه‌ها در کودکی یکی از انواع ترس‌ها رو تجربه کردن و من میخوام توی این ویدیو در مورد انواع ترس‌ها صحبت کنم و در انتهای ویدیو علت‌ها و راهکارها رو با هم بررسی میکنیم. سلام، من نایده آج مقصودی هستم و اینجا همراز روانشناسی. تمام سعیم اینه که مطالب علمی روانشناسی رو بسیار ساده و کاربردی برای خانواده ها بگم. ما امروز میخوایم در مورد موضوعی که تقریبا همه بچه ها یکی از انواع اون رو یا چند تاش رو تجربه کردن صحبت بکنیم، یعنی ترس در دوران کودکی. ما دو دسته ترس داریم. یک سری از ترس ها طبیعی و نرمال هستن و برای مراحل رشدی هستن و یک سری از ترس ها بنا به دلایلی ایجاد میشن که طی ویدیو به اون میپردازیم. ضمناً این ویدیو برگرفته از یک ویدیو قبلی هستش که اونجا کیفیت خوبی ویدیو من نداشت. من هم مطالب رو به روز رسانی کردم، هم با کیفیت و کوالیتی بهتری ویدیو رو تقدیمتون میکنم. دسته اول ترس های طبیعی یا رشدی بهشون میگیم. چرا میگیم طبیعی یا رشدی؟ یعنی با مرحله جدید رشدی این ترس میزان زیادیش از بین میره یا اینکه کلاً از بین میره. خیلی بستگی داره به رفتار و ریاکشن من و شما به عنوان پدر و مادر. مثلا نوزادی که به دنیا میاد ترس از صدای بلند داره. تقریباً همه نوزادا این ترس رو تجربه میکنن. وقتی به 3-4 ماهگی میرسه ترس از ارتفاع یا ترس از افتادن داره. تعداد زیادی از نوزادا این رو تجربه میکنن. و حدود 6-7 ماهگی ترس از جدا شدن از والدین و تقریبا تو همین سنین ترس از غریبه ها هم سراغ بچه ها میاد. پس اینا ترس های طبیعی هستن و تا زمانی که عملکرد یا فانکشن روزانه بچه ما از بین نرفته اینا طبیعی هن. یعنی خورد و خوراکش، خوابش، راه رفتنش، حرکت کردنش، ارتباط گرفتنش طبیعی اگر هست، میزانی از این ترس ها رو به صورت نرمال داره تجربه میکنه. و اما گروه سنی بعدی گروه 2 تا 5 سال هستش که اینها هم ترسایی دارن که تا حدی نرمال و طبیعی هستش. عرض کردم خیلی بستگی به فانکشن و عملکرد بچه ما داره. ترس از تاریکی، ترس از موجودات خیالی، ترس از تنهایی رو بچه‌ها تو این سن خیلی تجربه میکنن. آمارهای علمی میگه تقریباً 40% از بچه‌ها ترس از تاریکی رو تجربه میکنن. از یه جای تاریک یا تنها خوابیدن تو اتاقشون احتمالاً میترسن. حدوداً 20-25% از بچه‌ها ترس از موجودات خیالی دارن. علت به خاطر عدم تشخیص واقعیت از خیال و خیال پردازی هستش. و راهکار چی هست؟ بهترین کاری که میتونیم برای بچه‌ها بکنیم این هست که اجازه بدیم راجع به ترسشون صحبت بکنن. به اونها نگیم نه تاریکی که ترس نداره، هیولا وجود نداره. با گفتن حرفای منطقی این چنینی نمیتونیم احساس همدلی در بچه‌ها ایجاد بکنیم و ترس اونها کمتر نمیشه. بهترین کار اینه که اجازه بدیم راجبش حرف بزنن. به اصطلاح ما بهش میگیم برون ریزی ترس و هیجان. پس اجازه بدیم بچه‌ها اول راجع به ترسشون صحبت بکنن. اون ترس رو ما به اصطلاح به رسمیت بشناسیم. 1-2 تا کار کمک میکنه که میزان ترس بچه‌ها کاهش پیدا کنه. یکی از مهمتریناش این هستش که نقاشی بکشن. در مورد ترسشون به غیر از صحبت کردن نقاشی کشیدن هست. وقتی شکل ترسشون رو نقاشی میکنن میتونن کم کم با کمک ما با اون ترس بازی بکنیم، با اون ترس شوخی بکنیم، اون ترس رو کم رنگش بکنیم یا تبدیل به فان بشه. یکی دیگه از کارهایی که میتونیم انجام بدیم تا بچه‌ها ترسشون کم بشه اینه که راجع به اون موضوع ترس باهاشون بازی کنیم یا راجبش با هم حرف بزنیم. مثلا تو فضای تاریک با هم دیگه بازی بکنیم. اگه بچه کوچیک قایم موشک بازی بکنیم. اگه بچه بزرگتری هست یه کیسه پارچه‌ای درست بکنیم. داخل اون کیسه چند تا اسباب بازی بریزیم و توی فضای نامعلوم و پنهان دستمون رو بکنیم اون داخل، وسیله رو برداریم، تشخیص بدیم. بعد این رو توی فضای تاریک انجام بدیم این بازی رو. یعنی اینکه از در مورد ناشناخته ها یکم آشنایی پیدا کنه بچه ما. گاهی وقتا بازی ها رو تو فضای کم نورتر یا توی اتاق تاریک با هم دیگه انجام بدیم یا برای هم دیگه قصه بگیم. پس کم کم تو اون محیط نگهش داریم تا با تاریکی بیشتر آشنا بشه و ترسش کمتر بشه. گروه سنی بعدی کودکان دبستانی هستن، یعنی 6 سال به بالا، که اینها هم ترس‌های طبیعی رو تجربه میکنن. ترس از دست دادن عزیزان و ترس از آسیب جسمی، یعنی بیماری‌ها و مریضی‌ها. دو تا ترس‌های خیلی نرمالی هستش که تعداد زیادی از بچه‌ها تو این سن تجربه میکنن. بهترین کار باز هم پذیرش ترسشون هست، گفتگو کردن باهاشون راجع به اون ترس، نه اینکه انکار بکنیم. اطلاعات دادن به اونها هستش و اینکه حتما ازشون سوال بکنیم که
راجع به ترس دوست داری با من حرف بزنی، دوست داری من چه کمکی بهت بکنم، یا میخوای با یه مشاور صحبت بکنیم. خیلی وقتا نیاز هستش که با یک مشاور بچه‌ها صحبت بکنن. و ترسی که تو این گروه سنی تقریبا غیر نرمال هستش و علت داره، ترس از مدرسه یا ترس از محیط جدید هست. این جزو ترس‌های طبیعی و نرمال نیستش، مگر اینکه در حد یه نگرانی کوچیک بشه و یکی دو روز اول مدرسه رفع بشه. اگه ترس شدیدی هست که منجر به علائم بدنی مثل حالت تهوع، سرگیجه، دلدرد یا علائم دیگه میشه، یعنی همون فانکشن یا عملکردی که عرض کردم خدمتتون، وقتی اون تحت تاثیر قرار میگیره یعنی که ما یه اشتباه و خطایی داشتیم. معمولاً علت توی خونه هست، یا روش تربیتی ما هست، یا سبک زندگیمونه، دور از رفت آمد هستیم، خیلی تنها هستیم، یا اینکه تنش‌ها توی خونه زیاده، یا گاهی وقتا هم پیش میاد خلق و خوی خود بچه باعث این رفتارها میشه. و بهترین کاری که میتونیم بکنیم اینه که ابتدا کم کنیم به طور تدریجی وابستگی بچه رو از خودمون، با محیط‌های بیرون بیشتر آشنا بشه و تجربیات بسیار مثبت و خوب و شادی رو بیرون براش ایجاد بکنیم تا کم کم اون ترس از بین بره. یه نکته کوچولو میخوام بگم و اونم اینه که طبق آماری که یوتیوب میده تقریباً 50% از عزیزانی که ویدیو رو میبینن عضو یا سابسکرایب نیستن. شما میتونید روی کلمه مشترک شدن یا سابسکرایب که کنار لوگوی من هستش کلیک بکنید و اینطوری عضو همراه همیشگی ما میشید. میتونید دسترسی به ویدیوها و کانال یوتیوب همراز داشته باشید. ضمناً حمایت زیادی از کانال همراز میشه. دسته دوم ترس‌های موقعیتی هستن، یعنی اینکه با یه اتفاق بد، با یه تجربه ناخوشایند برای بچه، مغز شروع می‌کنه به هشدار دادن. یعنی بچه‌ی ما یک دفعه مثلا توی اتاقی مونده برای چند دقیقه و در بسته شده، یا تصادفی اتفاق افتاده، یه اتفاق ناخوشایندی پیش اومده، بچه گم شده برای چند دقیقه، یا یه فیلم انیمیشن ترسناک دیده، یا گاهی وقتا اتفاقات و بلایای طبیعی، حوادث طبیعی پیش اومده و این باعث شده که ذهن بچه ما مدام بهش هشدار بده. یعنی اون اتفاق شاید یه بار یا دو بار افتاده. علت اصلی این اتفاق رو ما تو روانشناسی بهش میگیم شرطی سازی و اینکه مغز چون هر لحظه در حال اسکن کردن اتفاقات هست، شبیه سازی میکنه و هشدار میده. و راهکار چی هست؟ یکی از مهمترین کارها همدلیه، درکشه. یعنی اینکه من متوجه هستم که ترسیدی، نگرانی، یه تجربه ناخوشایند داشتی و بعد حتما حرف بزنیم راجع به ترسش، باهاش صحبت بکنیم، همون برون ریزی هیجان که خدمتتون گفتم. و در آخر حتما یادمون باشه تو این شرایط ما نیاز به تایم داریم، باید زمان بدیم به بچه. و یه نکته، اگر شرایط بحرانیه، یعنی همون فانکشن ها بیشتر از 7-10 روز از بین رفته، حتما با مشاور یا متخصص صحبت بکنیم. گروه بعدی ترس‌های محیطی هستن، یعنی ناشی از عوامل محیطی. مثلا یه بچه 3-4 ساله به طور نرمال نباید از صدای بلند بترسه، ولی بعضی از بچه‌ها از صداهایی مثل صدای آژیر، مثل صدای رعد و برق، جارو برقی، همزن، وسایل آشپزخونه که صدای بلندی دارن میترسن. این ترس‌ها گفتیم تو سنین نوزادی میتونه طبیعی باشه، ولی سن بالا اگر میزانش شدید باشه باید روش کار بکنیم، وقت بذاریم. خیلی طبیعی نیستش. معمولا هم علت این هست که این بچه‌ها توی خونه‌های خیلی آروم بزرگ شدن، یا ژنتیکی اون خلق و خو و تمپرمنتشون حساس هستش، نسبت به صداها حساسن این دسته از بچه‌ها. کاری که باید انجام بدیم اینه که یکی اینکه باشون باز صحبت بکنیم، با همدلی باشه، ترسشون رو بپذیریم، بهشون اطلاعات بدیم راجع به اون وسیله یا راجع به اون ترسشون. و یه نکته مهم اینه که اگه وسیله مثل وسایل صدادار هست، از طریق بازی با اون وسیله آشناش بکنیم. مثلا جارو برقی وقتی خاموش هست شروع کنیم با اون وسیله در کنار بچه‌مون بازی کردن. یه گروه دیگه که زیر مجموعه ترس‌های طبیعی میشن، ترس از حیوانات و حشرات. خب به خاطر زندگی شهری خیلی از بچه‌های ما شاید عنکبوت ندیدن، یا گربه، سگ، یا یه سری حیوانات، خرگوش یا بزغاله ندیدن و از این حیوانات میترسن. اگه دوست داریم که ترس اونها از بین بره، یا ترس شدیدی مثلا بچه نسبت به مورچه، عنکبوتی چیزی داره، کاری که میتونیم بکنیم اینه که آروم آروم اون بچه رو در معرض اون ترس قرار بدیم. اول از عکس و نقاشی و فیلم و انیمیشن شروع می‌کنیم و آروم آروم میریم در کنار اون حیوان قرار میگیریم، خودمون بغلش می‌کنیم یا حالا دست بهش می‌کشیم و بعد از بچه می‌خوایم که در آغوش بگیره یا کم کم با ترسش روبرو بشه. و دسته آخر ترس‌ها که من می‌خوام خدمتتون بگم، ترس‌های اجتماعی هستن. بیشتر هم در کودکان دبستانی و نوجوانا
ما میبینیم اینها رو. ترس از قضاوت، ترس از اشتباه، ترس از خوب نبودن، ترس از تایید نشدن، اینا انواع ترس‌های اجتماعی هستش. علت چیه؟ چرا به وجود میان؟ روش تربیت، پدر مادری که خودشون حساسن، سختگیرن، ایرادگیرن، خودباوری پایین خود بچه‌ها هستش و گاهی وقتا خلق و خو و ژنتیک خود بچه‌ها باعث میشه که خیلی حساس هستن روی این موضوع. چیکار باید بکنیم؟ رو اعتماد به نفس و عزت نفس بچه‌ها باید کار بکنیم. اگه این ترس‌ها شدید هستن حتما باید کمک حرفه‌ای بگیریم. اگه ویدیو رو تا اینجا دوست داشتید، بزرگترین کمکی که میتونید به من بکنید اینه که ویدیو رو لایک کنید و ممنونم از دوستانی که وقت می‌گذارن و برای ما کامنت می‌ذارن. پس یه جمع‌بندی با هم دیگه بکنیم راجع به انواع علت‌های ترس. اولیش رابطه علت معلولی رو بچه‌ها نمیتونن درک بکنن، یعنی اینکه صدای رعد و برق به چه علتی به وجود میاد، پس میترسن. دومینش والدین ترسو هستن، یعنی ما خودمون الگوهای خوبی نیستیم. سومیش ژنتیک یا خلق و خوی بچه هاست. چهارمین علت روش تربیتیه. وقتی ما خیلی حمایت کردیم، نمیذاریم بچه‌ها یه سری از تجربیات رو داشته باشن، داریم بهشون ناخودآگاه این پیام رو میدیم که محیط ترسناکه و تو باید مراقب خودت باشی و احساس امنیت بچه میاد پایین. و مورد بعدی اینه که تهدید میکنیم، یعنی والدین گروه دوم والدینی هستن که تهدید و تنبیهشون زیاده، پس بچه رو میترسونن. و یه نکته‌ای که خیلی مهمه و خواهش میکنم بهش توجه کنید اینه که این دوتا کار رو انجام ندیم. با ترس‌های بچه‌ها نه شوخی بکنیم نه سرزنششون بکنیم. و در انتهای ویدیو راهکارها رو به صورت کلی در مورد انواع ترس‌ها با هم یه مرور داشته باشیم. یک، بپذیریم ترس یک حس، منطق نیست، یک ایموشن. دو، در اون لحظه با همدلی و هم‌احساسی آرومش کنیم. یعنی خیلی وقتا نوزاد، کودک یا نوجوان ما آرامش میخواد، یه بغل میخواد، یه جمله آرامش بخش میخواد. من هستم، نگران نباش، نترس. بعداً در مورد اون شرایط صحبت بکنیم که چی شد که ترسیدی، بیا راجع به ترست حرف بزن و اگه دوست داره راجع به ترسش حرف بزنه و اون برون ریزی احساسات که عرض کردم. و یک روشی که در مورد تمام ترس‌ها تقریبا میتونیم استفاده بکنیم، حساسیت زدایی منظم ما بهش میگیم، یعنی آروم آروم و تدریجی اون ترس بچه رو از بین ببریم. یه ویدیو داره به شما پیشنهاد میشه در مورد ترس از تاریکی هستش. همونجور که خدمتتون گفتم توی ویدیو، تقریبا 40% از بچه‌ها این ترس رو تجربه میکنن و موقع خوابیدن شب خیلی اذیت میشن. پس خواهش میکنم که این ویدیو رو ببینید تا بتونید به بچه‌هاتون کمک کنید.